سلام به اهالی زمین. امیدوارم حالتون عالی باشه. توی این ویدیو قرار نیست فقط چند تا حرکت معمولی یاد بگیریم. قراره با هم بریم سراغ یه مجموعه تمرین فوق‌العاده راحت و کاربردی برای تسکین درد پایین کمر. اگه زیاد میشینی، پشت میز کار میکنی یا کلاً کمر درد کلافت کرده، جای درستی اومدی. قبل از حرکت دادن بدن اول باید ذهنمون رو بیاریم توی بدن. آروم بشین، دستاتو بذار روی زانوها، یه نفس عمیق بکش، چشمات رو ببند و حالا با بازدم تمام نگرانی ها، فکر و خیال ها و استرس های روزمره رو کاملا رها کن. اجازه بده بدنت ریلکس بشه. دم، بازدم. از بینی دم، از دهن بازدم. اجازه بده تمام استرس ها از کل بدنت بیرون ریخته بشه. برای چند لحظه توی این حالت بمون. حالا خیلی آروم چشمات رو باز کن. با هم دیگه میریم سراغ تمرین رو با هم شروع میکنیم. به پهلو بچرخ، روی زمین بخواب، پات رو بگیر توی بدن. شروع میکنیم با هم حرکت گهواره رو انجام دادن. هر جوری که راحتی، اگه کامل میتونی بیا بالا، اگر نه میتونی نصف این تمرین رو انجام بدیم. با هم دیگه شروع میکنیم. 1 2 3 4 عالیه، ادامه بده. 5 6 دم و بازدم یادت نره. 7 تمام گرفتگی ها رو بده بیرون. 8 لبخند. 9 و آخریش 10. برای چند لحظه پاهات رو جمع کن توی شکمت. کمرت رو ماساژ بده روی زمین. حالا کف پاهات رو بذار روی زمین، دستا کنار بدن. کمرت رو روی زمین احساس کن. دم و بازدم. از بینی دم بگیر، از دهن بازدم. یه بار دیگه از بینی دم، از دهن بازدم. تمام آگاهیتو بیار روی ستون مهرهات. حالا شروع کن. پات رو بده به سمت چپ، سر گردنتو بده به سمت راست. یه کشش عمیق، برگرد وسط، برو به سمت مخالف. دم، بازدم. کشش رو توی کل ستون فقراتت احساس کن. برگرد وسط، برو به سمت مخالف. عالیه، کشش رو ببین. اجازه بده تمام گرفتگی از روی ستون مهرات برداشته بشه. دوباره میریم به سمت مخالف، ادامه میدیم تمرین رو. برمیگردیم وسط و یک بار دیگه به سمت مخالف میریم. از بینی دم، از دهن بازدم. برگرد وسط، کمرت رو بذار روی زمین، کمرت رو احساس کن. گرفتگیاشو بده بیرون. از بینی دم، از دهن بازدم. یک بار دیگه از بینی دم، از دهن بازدم. حالا آهسته هیپت رو بیار بالا و آروم ضربه بزن به زمین. از ضربه زدن نگران نباش، بیا بالا ضربه بزن. دم و بازدم با هم دیگه میشماریم. 1 بیار بالا، دوباره برگرد پایین، ضربه بزن. 2 هیپت رو بیار بالا، آهسته رها کن. 3 یه بار دیگه بیار بالا، آهسته رها کن. 4 ادامه بده، بیا بالا. 5 با دم و بازدم. 6 از بینی دم، از دهن بازدم. 7 ادامه بده، هیپت رو بیار بالا، آهسته ضربه بزن روی زمین. 8 9 10 از بینی دم، از دهن بازدم. ادامه میدیم. 1 2 عالیه. 3 4 5 6 7 8 9 20 از بینی دم، از دهن بازدم. ادامه بده. 2 3 عالیه، تمام گرفتگی هاشو بده بیرون. از بینی دم، از دهن بازدم. 4 5 6 7 8
9 30. اجازه بده تمام گرفتگیات بیرون ریخته بشه. ادامه میدیم. چند تا ضربه دیگه بزن. هیپت رو بیار بالا. آهسته رها کن روی زمین. حالا بیست. کمرت رو احساس کن. از بینی دم، از دهن بازدم. یه بار دیگه از بینی دم عمیق، از دهن بازدم. حالا میخوام که با سرعت بیشتری با هم دیگه این تمرین رو شروع کنیم. قراره دوباره هیپمون رو بیاریم به سمت بالا و این بار با سرعت بیشتری ضربه بزنیم. از ضربه زدن نگران نباش. هیپت رو بیار بالا. با سرعت بیشتری ضربه میزنیم روی زمین. با هم دیگه شروع میکنیم تمرین رو. هیپ رو میاریم بالا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 30. محکم درس. 4 5 6 7 8 9 40. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 50. ادامه بده. 2 3 4 5 6 7 8 9 60. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 70. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 80. ادامه بده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 90. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 100. بازم ادامه میدیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20. عالیه. آهسته بایست. از بینی دم، از دهن بازدم. پات رو یکی یکی رها کن. دستات رو بذار کنار بدن. کف دست به سمت بالا. پاها رها. از بینی دم، از دهن بازدم. میخوام که آرامش رو توی کل بدنت احساس کنی. ببین که تمام گرفتگی ها از روی تک تک مهره‌های کمرت برداشته شده. برای چند لحظه آرامش رو توی کل بدنت احساس کن. از بینی دم، از دهن بازدم. چشم‌ها بسته. اجازه بده کل بدنت توی آرامش و رهایی کامل قرار بگیره. به صداهایی که از دور و نزدیک میشنوی گوش بده. اجازه بده بدنت آهسته بیدار بشه. کف پاهات رو بیار به سمت چپ بچرخ. خودت رو در آغوش بگیر. برای چند لحظه توی این حالت بمون. به خودت عشق بورز. به خاطر همه خوبیایی که داری از خودت سپاسگزار باش. آهسته با فشار دست پاشو. 4 زانو بشین. کمر صاف. از بینی دم، از دهن بازدم. کف دستت به سمت بالا. دست روی زانوها. دم و بازدم. امیدوارم از این تمرین لذت برده باشی و کمکی باشه که تونسته باشه گرفتگی های کمرت رو یک کوچولو بهتر بکنه. من پرینازم و اینجا با یک دم به درونمون برمیگردیم. اگه دوست داشتی میتونی من رو به دوستات معرفی کنی. هر روز بیا این تمرین رو انجام بدی و ازش لذت ببری. دوستتون دارم. مراقب خودتون باشی.